بچه‌ها صدا براتون اوکی هستش؟ صدا رو دارین؟ سلام، خیلی خوش اومدین. صدا براتون واضح هست؟ لطفا داخل کامنت ها به من بگین که صدا رو دارین یا اینکه براتون قطع و وصل میشه. اوکی هست براتون؟ شروع کنیم. سلام به همگی، خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حال تک تکتون خوب باشه و یه روز خوبی رو تا به الان سپری کرده باشین. فاطمه جان صدا برای اکثریت خوب هستش. اگر قطع و وصل میشه مشکل از اینترنت شماست. یه بار از لایو خارج بشین، مجدد بیاین وارد بشین به لایو. بسیار خوب. بچه‌ها ببینید این لایوهایی که در نظر گرفتم، یعنی چیزایی که دارم در موردش صحبت میکنم، چیزایی که خیلیاتون در این زمینه مشکل دارید و همین باعث شد که من، چون واقعا هر روز خیلی پیام برای من میاد، هم برای من هم پی دی ادمین ها ارسال میکنید و واقعا جواب دادن به این حجم از پیام به صورت تک به تک واقعا سخته. به خاطر همون من تصمیم گرفتم که 5 شب لایو بذاریم و توی این لایو بیایم ببینیم که اون عمده مشکلاتی که شما دارین چیه و به اونها بپردازیم که امیدوارم بتونید توی لایو شرکت بکنید و استفاده بکنید از مطالب، چون که مطالب واقعا مطالب ارزشمندی هستش، چیزیه که ممکنه شما از چندین جلسه تراپی بتونید اینها رو یاد بگیرین. پس حتما توی لایو حضور داشته باشین، چون من به صورت تیتروار اول میام بهتون توضیح میدم، بعد میام مثال میزنم که کامل براتون جا بیفته. بسیار خوب. پس با اجازهتون بچه‌ها ما شروع می‌کنیم. صدا مثل این که براتون اوکی هستش. خیلی خوش اومدین. خیلی خوش اومدین همگی. امیدوارم که حال تک تکتون خوب باشه و بتونیم امشب هم یک لایو بسیار مفیدی رو کنار هم دیگه داشته باشیم. با اجازهتون بچه‌ها من کامنت‌ها رو می‌بندم که شروع بکنیم. بسیار خوب. ببینید بچه‌ها، قراره که در مورد عزت نفس و اعتماد به نفس براتون صحبت بکنم و قراره چیزای جدیدی بهتون بگم که جدا از حرفای کلیشه‌ای هست که این روزا زیاد میشنویم. عزت نفس از اون بحثایی که خیلی از آدم‌ها کلاً این روزا زیاد شنیده میشه، اما در عمل آدم‌ها خیلی زیاد براش کاری انجام نمیدن. یعنی در عمل اصلا نمیدونن که باید چی کار بکنن. امشب قراره دقیق همین صحبت‌ها رو باهاتون بکنم و بهتون بگم که در عمل قرار عزت نفس و اعتماد به نفس در نتیجه تو زندگیتون چه کارایی انجام بده. میخوام بدون اتلاف وقت شروع کنم و بریم سراغ مبحث اصلیمون. ببینید اینکه این روزا زیاد میشنویم که توی جامعه میگن ببین میخوای اعتماد به نفس داشته باشی، اگر کسی بهت گفت فلان لباسو نپوش، فلان ستو نپوش، برگرد بهش بگو که این انتخاب خودمه. اما غافل از این که این فقط یه بخش کوچیکی از اعتماد به نفس داشتنه و کلا طرز بیانش هم متفاوته. امشب میخوام یه حرفایی رو براتون بزنم که هم به درد خانم‌های مجرد و هم خانم‌های خونه‌دار میخوره و هم اون آقایونی که غرق شدن در زندگی و اصلا سرشون رو بالا نمیکنن ببینن که بابا چه خبره و چی کار دارن میکنن توی بازی زندگیشون. ببینید من بارها گفتم عزت نفس ریشه های یک درخته و اعتماد به نفس میوه های اون درخته. اما این جمله خیلی کم جا افتاده. چرا؟ ببین ما این روزا داریم میشنویم که توی فضای مجازی میان میگن که آره اگر یه نفر حرفی بهت زد اینطوری جوابشو بده، اینجوری بهش بگو. اما غافل از این که این جمله یعنی چی؟ یعنی که من بیام بگم مثلا چجوری میبره برش بزن. تو رو مثلا توی بیابون برهوت تو رو ول کنن بهت یاد بدن چجوری میبره برش بزن، چاقو رو اینجوری بگیر اینجوری برش بزن. آخه یکی نیست بگه اصلا اونجا درخت نیست که ریشه داشته باشه که بعد میوه بده که من بخوام حالا طرز استفاده از میوه‌هاشو بگم. اون اعتماد به نفسی که این روزا خیلی شایع شده و داریم میشنویم دقیقا همینه که به تو میان میگن آره در مقابل آدم‌ها قرار گرفتی اینجوری کوبنده جوابشونو بده یا این رفتار رو انجام بده تا مثل یه آدم با اعتماد به نفس و دست نیافتنی باشی. اما وقتی طرف ریشه نداره چجوری میخوای بگی از میوه‌های درختش استفاده بکنه؟ الان اینجام که دقیقا همینا بهت میگم. من با یه خانومی صحبت میکردم چند شب پیش توی پیوی برای من پیام گذاشته بود
نوشته بود که شما دلتون خوشه، من برای نون شبم موندم، همسرم معتاده، هر شب منو کتک میزنه. بعد شما میایین خیلی از پیجا میان در مورد اعتماد به نفس و عزت نفس و این حرفا برای من مینویسن، در صورتی که من توی این اولویتای کوچیک زندگی موندم. ببین من همینجا میگم تو به اندازه‌ای که تو زندگیت داری احساس ناامنی میکنی، یعنی الان هر جایی که هستی پاتو محکم بکوب زمین، ببین زیر پات سفته یا نه. به همون اندازه‌ای که تو زندگیت احساس ناامنی می‌کنی از هر طرفی، چه بحث مالیه، چه بحث عاطفیه، چه بحث تو زندگی آیندته، چه تو سلامتیه، اگر احساس ناامنی می‌کنی بدون به همون اندازه عزت نفس در تو ضعیف شده. خب، خوب گوش بده به چیزایی که میخوام بگم. بچه‌ها ببینید، اصلا احساس ناامنی توی زندگی برابر با نداشتن عزت نفسه. احساس ناامنی برای هر کسی یه مدل تعریف شده. خب، یه نفر میاد میگه من همین که زنگ بزنم به همسرم تلفن اول جواب نده من احساس ناامنی میکنم. آقا میگه همین که سر کارم زنگ میزنم به خانمم میبینم تلفن رو جواب نمیده احساس ناامنی میکنم، میترسم. گوش بده، چرا باید طرف انقدر ناامن باشه؟ چون عزت نفس نداره، یا طرف نشسته کنج خونه میگه وای اگه من پدر مادرم از دست بدم چی میشه؟ احساس ناامنی میکنه. میگه این جامعه خرابه. بچه‌ها، چی میگه ببینید این که من بیام بشینم بگم که وای در آینده ممکنه من این فرد رو از دست بدم، در آینده ممکنه که مثلا خانواده من چی بشن، من بچه‌دار بشم، بچه‌های من قراره چی بشن تو این جامعه. یعنی که احساس ناامنی میکنه. چرا؟ چون عزت نفس نداره. چون یکی نیست بهش بگه عزیز من تو اگر عزت نفست رو درست کنی که ریشه و اصالت وجود توئه، دیگه انقدر احساس ناامنی توی زندگی از همه طرف هیچ معنی نمیده. لایه‌های عزت نفس تو زیاده. خب، عزت نفس شهودی یعنی اینکه من هر جای این زندگی که هستم به خدا وصلم، یعنی یه خدایی هست که داره دست منو میگیره و میکشه بالا. اصلا کاری ندارم که این آدم‌ها این پایین دارن چی کار میکنن. عزت نفس هیجانی یعنی چی؟ یعنی من تو زندگی شوقم بیشتر از ترس‌هامه. میخوای کسب و کار را بندازی، سراسر ترس وجودتو گرفته، این یعنی که تو عزت نفس نداری. وقتی شوق رسیدن به یه کاری بیشتر از ترسته، یعنی که تو عزت نفست رفته بالا. این میشه عزت نفس هیجانی. عزت نفس شناختی یعنی چی؟ یعنی اینکه من به این دنیا آمدم و فنا ناپذیرم و تموم نمیشم و روح من ادامه پیدا میکنه تا جایی که برم و برسم به خدا. اما به ما که اینو نگفتن. گفتن عزت نفس یعنی چی؟ یعنی اگه یکی برمیگرده بهت میگه این لباس بهت نمیاد، بگی این تصمیم خودمه. این فقط اعتماد به نفسه. میوه های اون درخت است، نه ریشه. و ریشه و اصالت یه چیز دیگه است کلا. عزت نفس رفتاری یعنی چی؟ یعنی خلق افسرده، یعنی یه کسی که هیچ کار نمیکنه و یه جا نشسته منتظر یه آدمی از راه برسه و یه کاری براش بکنه. عزت نفس رفتاری کمی شبیه اون چیزیه که دارن توی فضای مجازی یاد میدن، میگن این کارو بکن، اون کارو نکن، اعتماد به نفس بگیری. اما واقعیت این نیست بچه‌ها، اینا لایه‌های عزت نفسه که به دنبالش اعتماد به نفس میاد. حالا میخوام یه چیزی بهتون بگم. اصلا عزت نفس یعنی چی؟ یعنی اینکه من الان توی این بازه از زندگیم میدونم فلان کار درسته، همون رو انجام میدم. یعنی خوددوستی، یعنی من ارزشمند. عزت نفس یعنی من بدونم اولویتم تو زندگیم چیه. الان که مادری رو داری صدای من رو میشنوی، عزت نفس این نیستش که تو داری مردم رو از بیرون میبینی، خانمای دیگر میبینی، میگی ببین داره تو اجتماع کار میکنه، بچه نیاورده، درسش رو ادامه میده. باید هم عزت نفس داشته باشه، ولی من چی؟ عزیز من، عزت نفس یعنی این که من میگم الان اولویت من مادری کردن تو زندگی. گوش بده، اولویت من مادری کردن تو زندگی، پس من همونو درست انجام میدم. این میشه عزت نفس، این میشه اعتماد به نفس. خب، بعد خیلی از ماها به اشتباه فکر میکنیم اگر خانم بیرون از خونه کار بکنه عزت نفس داره، اگر استقلال مالی داشته باشه عزت نفس داره، من اگه بچه نمیآوردم درسم رو ادامه میدادم عزت نفس داشتم. اینا نیست. ویژگی کسی که عزت نفس
نداره چیه؟ مدام احساس حقارت داره با خودش هم میکنه. میگه آها ساعت اون از ساعت من گرونتره پس من خیلی بیارزشم. ماشین اون از ماشین من بهتره پس من خیلی بیارزشترم. خبر نداره که این مقایسه ها تو رو میبره تا ناکجا آباد. مگه اصلا ته داره؟ اگه تو بنز نشسته باشی یه ماشین آخرین مدل دیگه بیاد کنارت وایسه میگی ببین اون از من برتره، اون خب یه چیز بهتری داره نسبت به من. و خب همین‌ها چه اتفاقی میفته؟ مشکل ساز میشه در زندگی تو. کسی که عزت نفس داره اصلا نسبت به دستاوردهاش فکر میکنه که هر چی که تا به امروز به دست آورده ارزشی نداره. که من با یه دختر خانم 22 ساله‌ای صحبت می‌کردم و من میگفت که من مدیریت یه شرکت مهم رو دارم که ماهی چند صد میلیون درآمدمه. حسابدار اون بخش بود. احساس بی‌ارزشی درش موج میزد. گفتم تو که خیلی جایگاهت بالاه. میگفت نه حالا این چیزی نبوده، حالا خیلی هم دستاورد آنچنانی نیست. کسی که عزت نفس نداره فکر میکنه شانسی شانسی هرچی رو به دست آورده. دانشگاه قبول شده، حالا اون که خیلی مهم نیست. ببینید مثلا میگم که خب این عالیه که تونستی توی همچین دانشگاهی قبول بشی که دیگه الان همه دیگه دارن میرن دانشگاه. حالا من یکم بیشتر خودم دانشگاه دولتی قبول شدم. یعنی بی‌ارزش شمردن دستاوردهاش. کسی که عزت نفس نداره، کسی که عزت نفس نداره مدام احساس بی‌قدرتی میکنه. نمیشه، نمیتونم، اگر برم من نمیتونم انجامش بدم. اصلا مگه میشه من بتونم شبیه فلان دستاورد رو به دست بیارم بتونم به اون جایگاه برسم؟ اصلا یکی بهش میگه تو فلان راه تو اشتباه داری میری اصلا تحمل پذیرش و انتقادو نداره. اصلا چرا انقدر آمار طلا بالا رفته؟ به این علته که آدما نمیتونن انتقاد بشنون. اصلا در بین این استحکاک‌های زندگی که طرف میگه تو کارت اشتباه بوده، میگه نه تو کارت اشتباه بوده، اصلا نمیتونه دووم بیاره. برای همینه که آمار طلا زیاده. طرف چون عزت نفس نداره، احساس حقارت درش زیاده، نمیتونه انتقاد بشنوه. به خاطر همین تحمل و پذیرشش کمه در مقابل انتقاد شنیدن. همین میشه که تنها چیزی که به ذهنش میرسه طلاق گرفتن، تموم کردن رابطه است. کسی که عزت نفس نداره، مدام احساس ناراحتی داره و اصلا نمیتونه با چیزای کوچولو خوشحال بشه. سخت گرفته دنیا رو و نمیدونه که سخت میگیرد دنیا بر مردمان سختگیر. خب عزیز من اگر نمیتونی و توانایی خوشحالی با چیزای کوچیکا نداری، بدون که زندگی خوشحالی‌های بزرگ رو بهت نشون نمیده و منتظرش هم نباش. کسی که عزت نفس نداره یه ویژگی داره که خیلی دور اطرافم واقعا میبینم. ببینید عزیزای دل من، مهرورزی بیش از حد داره طرف. یعنی چی؟ یعنی شیر فلکی محبتش رو باز کرد برای آدما. باز کرده محبت افراطی وحشتناکی میکنه. و محبتی هم که شیر فلکه نداره اصلا دیده نمیشه. مثل یک اجبار میمونه، مثل یک وظیفه میمونه. ما توی مادرامون خیلی اینو میبینیم. خب اما مهرورزی بیش از حد خیلی اشتباهه. با ظرف غذا دنبال بچه میدوه تا غذا رو بچپونه تو دهن بچه. گوش بده اگر مادری دنبال بچه با ظرف غذایی که فقط غذا بخوره، نه این نهار نخورده باید بخوره. دخالت نکنید بچه من فلان. غذا رو بکش، قاشق رو بذار، آماده کن، بذار اگر خورد نخورد فردا میخوره. تو عزیزم مهرورزی بیش از حد داری چون عزت نفس نداری. و مادری هم که اینجوری مهرورزی میکنه، میدونین مشکلش کجاست؟ اونجاست که بچه میخواد بزرگ بشه، به استقلالش برسه، ازدواج کنه. اون مادره میاد میگه من به خاطر تو از کارم گذشتم، من به خاطر تو از زندگیم گذشتم. اگه تو نبودی من از بابا طلاق میگرفتم، اگه نبودی من اصلا تو این زندگی نمیموندم، فلان جایگاه داشتم، اون زمانا منو فلان جا استخدام میکردم، من به خاطر تو از همه اینا گذشتم. ببین بچه‌ش الان بزرگ شده میخواد استقلال داشته باشه. مادره سر جنگ برداشت که من از خودم به خاطر تو گذشتم. الان حق نداری استقلال داشته باشی، حق نداری مستقل باشی، بدون اجازه من مثلا برای خانومت کاری بکنی، بدون اجازه من مثلا فلان پسر رو انتخاب بکنی. چی میشه؟ دختر پسر وارد رابطه عاطفی میشه، شکست میخوره. اولین چیزی که تو ذهنش جرقه میزنه چیه؟ خودکشی. چون از بچگی به این گفتن اگه تو نبودی من جایگاهم بالا بود، اگه تو نبودی من الان بر زمین نبود، اگه تو نبودی من درسمو میخوندم. میل به نبودن در اون بچه زیاد شده. حالا که بزرگ شده دوست داره نباشه. فکر میکنه اگه نباشه دنیا گلستان میشه. برای همین میل به خودکشی داره. میگه اگه من نباشم مادرم زندگیش خوب میشه، خواهر من زندگیش خوب میشه. مثلا من خودمو بکشم، خودمو راحت کنم، بقیه‌رم راحت کنم.
چی شد؟ فقط مادر عزت نفس نداشت، حالا بچه‌ش 30 ساله شده میخواد خودکشی بکنه. مگه میشه؟ بله. این چرخه انقدر تکرار شده توی جامعه ما و شده یک عادت و متاسفانه ما فکر می‌کنیم از مادر یک بت ساختیم و میگیم که اونها فرشته‌هایی روی زمینن. خب و فقط باید دهنده عشق باشن، از خودگذشتگی بکنن. به مادر اجبار کردی که خودش رو فدا کنه توی راه بچه‌ش و نمی‌دونه که داره زندگی خودش و بچه‌ش رو تباه میکنه. چون الان عزت نفس نداره. عزت نفس انقدر توی زندگی ما مهمه، یعنی اگر قوانین دنیا تو دست من بود میگفتم تمام آدم‌ها اگه ماهی 2 بار پیش یه مشاور نمیرن و صحبت نمیکنن باش، حق ازدواج ندارن، حق بچه‌دار شدن ندارن. اصلا زیر 30 سال ازدواج رو ممنوع می‌کردم اگر دست من بود. چون این جامعه ما انقدر این چرخه‌ها داره توش تکرار میشه و شده یه سبک زندگی و کسی هم نمی‌دونه چرا داره این اتفاقات میفته. هم دارن میگن که این جامعه است که ما داریم توش زندگی میکنیم، فرار کنیم بریم بابا از این مملکت. نمی‌دونه که طفلکی تو هر جا که بری داری خودتو با خودت میبری. نداشتن ظرف خالی عزت نفس رو داری به خودت میبری. کسی که عزت نفس نداره مدام دنبال تایید دیگرانه. ببین تایید گرفتن از بقیه حس خوب میده. بله منم حس خوب میگیرم ازم تعریف کنن، بگن چقدر شما زیبایی، چقدر تحصیلات خوبی داری، منم لذت میبرم. اما از یه سنی به بعد و به شکل افراطی و وحشتناک وقتی تو دنبال تایید گرفتن از آدم‌ها هستی، دیگه این نمیشه تاییدی که مثبته، میشه تاییدی که به ضرر توئه. اگر آدمی نباشی که بهت احساس ارزشمندی بده، تو دیگه زندگی تمومه، دیگه تموم شدی. طرف انقدر عمل زیبایی انجام داده که هیچی از خودش باقی نمونده. چرا؟ چون دنبال تایید گرفتن از بقیه است و فکر می‌کنه اگه این کارو بکنه بی رابطه نمیمونه. بله من خیلی طرفدار زیبایی‌ام، من میگم زیبایی خیلی مهمه، زیبایی ممکنه برای شما رابطه بسازه، اما رابطه‌ای که پایدار نه. می‌دونید چه اتفاقی میفته وقتی یه مرد یه زن رو می‌بینه؟ اصولا خانم‌ها بیشتر به دنبال تایید گرفتن هستن. جنس خانم متاسفانه بیشتر اینطوریه. خانم فکر می‌کنه که آقا اولین چیزی که براش مهمه جنسیت اونه، جنسیت مثل ظاهر و زن بودن و اینا دومین چیزی که دوست داره احساسشه و سومین چیز هم ذهنشه. اما غافل از این که بله جذابیت ظاهری بسیار جذب کننده است، زیبایی بسیار برای شما رابطه میسازه، بسیار برای شما پیشنهاد میسازه. خانم و آقا هم نداره، آقایون هم خیلی پیشنهاد میشنون اما پیشنهاد پایدار نه. اشتباه نکنید بچه‌ها، اگر که قرار بود رابطه پایدار در واقع با این نوع چیزا ساخته بشه، اینطوری اینقدر هم آمار طلاق و جدایی زیاد نبود و شما باید عزت نفستو بسازی توی زندگی، نه اینکه دنبال یک جایگاه ویژه باشی. این ویژگی‌هایی بود که یک آدمی که عزت نفس نداره میتونه داشته باشه. بهتون گفتم ببینید برای داشتن عزت نفس به دنبال هر کدوم از ویژگی‌هایی که گفتم که خوبه که چیکار کنی که انجام بدی، خوبه که قدر داشته‌هاتو بدونی، خوبه که دنبال بچت ندوی که غذا رو بچپونی تو دهنش، درنده بهش بگی من برای تو از خودم گذشتم. خوبه که احساس ارزشمندی رو از درون رشد بدی. آموزش ببین، پیش مشاور برو. چطور حاضری برای یه لباس 1,000,000 بدی، برای یه کفش 2 تومن بدی ولی حاضر نیستی مشاوره بری؟ بچه‌ها ببینید خیلی‌ها متاسفانه عزت نفس پایینی دارن، وارد رابطه میشن و فکر میکنن که طرف مقابلشون هر کاری باشون بکنه باید اون رابطه رو حفظ بکنن. من همیشه میگم که بچه‌ها راه‌های پایداری رابطه اینه، راه‌های ساختن یک رابطه بلند مدت اینه. اما این هم میخوام بهتون بگم که هر رابطه‌ای ارزشی رو نداره که شما بیای به اجبار اون رابطه رو حفظ بکنی. طرف داره احساس حقارت بهت میده، طرف داره بهت توهین میکنه، به خانواده‌ات توهین میکنه، بهت آسیب میرسونه، روانی، فیزیکی و تو میگی نه من باید این رابطه رو حفظ کنم، من باید این رابطه رو حفظ کنم. این رابطه یک رابطه سمیه، این رابطه به جایی نخواهد رسید. حتی اگر تو خودت رو هم بکشی این رابطه به جایی نمیرسه. چرا نمیرسه؟ حتی اگر از تکنیک‌هایی که من میگم هم استفاده کنی نمیرسه. میدونی چرا این اتفاق میفته؟ چون که این رابطه از ریشه غلطه، چون که این رابطه از ریشه آلوده هستش. اصلا شما مناسب هم نیستی. تو با یه فرد سمی وارد ارتباط شدی. پس خیلی مهمه که من بدونم توی هر موقعیت باید چه ریاکشنی از خودم داشته باشم.
و متاسفانه همه این یعنی بیشتر این اتفاقات بدی که توی ارتباطاتمون داره برای ما میفته، ریشش از اونجاییه که ما هیچ چیزی در زمینه ارتباطات بلد نیستیم. در زمینه رابطه با خودمونه، رابطه با اطرافیانمونه، متاسفانه چیزی بلد نیستیم و همین باعث شده که امروزه کلی حال بدی توی روابطمون تجربه کنیم. و بدونید که برای ساختن یک رابطه پایدار در ابتدا باید رابطه‌مون با خودمون خوب باشه. و بعد بتونیم در زمینه رابطه عاطفی فکر بکنیم. و به‌خاطر همین بود که من خواستم چند جلسه اولمون، یعنی لایوایی که 5 جلسه گفتم که براتون لایو آموزشی آماده کردم، خواستم که چند جلسه اولش در مورد خوددوستی و عزت نفس و اعتماد به نفس باشه، چون یکم به درون خودمون بریم و ببینیم که اونجا چه خبره، چه اتفاقاتی داره میفته. چون ببینید انعکاس درون ما، رفتار ما با خودمون میشه رفتار دیگران با ما. و خیلی مهمه که ببینم من با خودم حالم چطوره، با خودم رابطه‌ام با خودم چطوره. اینا خیلی نکات مهمیه و امیدوارم که بچه‌ها لایو امشب هم براتون مفید واقع شده باشه و بتونید از نکاتش نهایت استفاده رو بکنید. فردا شب هم مجدد همین تایم لایو داریم و این لایوهای آموزشی برای شما دوستان هستش که انشالله یه پله آگاه‌تر بشین و بتونین تصمیمات درست‌تری در روابطتون بگیرین و سازنده یک روابط آگاهی باشین و ضربه‌هایی که ممکنه از هر نوع رابطه‌ای به شما وارد بشه کمتر بشه و این هدف من هستش از این آموزش‌هایی که براتون قرار میدم. امیدوارم که نهایت استفاده رو کرده باشین و مطالب رو بچه‌ها جلسه اولمون هم بهتون گفتم. سعی کنین تا اونجایی که براتون مقدوره بنویسین، چون واقعا اینا مطالبیه که شما توی چندین جلسه تراپی رفتن ممکنه که یاد بگیرین و من خواستم که حالا لایف‌ها به صورت مفید و مختصر و در واقع با مثال باشه که کامل متوجه بشید که منظورم چی هستش. امیدوارم که منظورم رو تونسته باشم دقیق بهتون برسونم. ممنون بابت حضورتون. فردا شب هم مجدد ما لایو داریم تا 5 شب این لایوها ادامه داره. این جلسه دوممون بود. خیلی ممنون که توی لایوها شرکت میکنین. خیلی دوستتون دارم. شبتون بخیر. خدا نگهدار تا فردا شب. سلام، سلام به همگی. شبتون بخیر. خیلی خوش اومدید به لایو امشب. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. این اولین لایو ما در سال جدید هستش و سال نو رو خدمت همگی شما عزیزای دلم تبریک میگم. امیدوارم که سال جدید سالی باشه پربرکت، پر از حسابهای خوب و چیزایی که دوست دارین تجربه بکنین رو امسال برآورده بشه براتون و در کل سال خوبی رو براتون آرزو میکنم. خب بچه‌ها چه خبر؟ چطورین؟ تعطیلات خوش گذشت بهتون؟ کجاها رفتین؟ چیکارا کردین؟ سلام، سلام. من دیشب میخواستم براتون لایو بذارم. یکم حالا یه مشکلی پیش اومد نتونستم و به خاطر همین گفتم که دیگه از امشب در خدمتتون باشیم. لایوامون رو شروع کنیم. لایوهای آموزشی داشته باشیم کنار هم دیگه و این اولین لایو ما در سال جدید هستش. سلام به همگی، خیلی خوش اومدین. خوبین بچه‌ها؟ حالتون چطوره؟ تعطیلات چطور بود؟ خوش گذشت؟ یکم صبر بکنیم تا بقیه دوستامون هم به جمعمون اضافه بشن و بعد بریم سراغ موضوع اصلیمون. سلام به همگی. صدا رو دارین بچه‌ها؟ صدا براتون واضح هست یا قطع و وصل میشه؟ لطفا داخل کامنت های من بگین که صدا براتون واضح هست یا خیر. موضوعی که امشب براتون در نظر گرفتم فرسودگی
عاطفی هستش که ما از کجا متوجه بشیم که رابطمون دچار فرسودگی شده که به دادش برسیم یا اصلا چیکار بکنیم، نشانه‌هاش چیا هستن، می‌خوایم اینا رو بررسی بکنیم. پس حتما تو لایو امشب باشین چون که موضوع خیلی مهمی هستش. بسیار خوب، مثل اینکه صدا هم براتون واضح هستش. خیلی خوش اومدین همگی. امیدوارم که حال همه‌تون خوب باشه. صدا واضح هست الان؟ اگر که صدا رو دارین یک بار دیگه داخل کامنت‌های من بگین که شروع کنیم و بریم سراغ موضوع اصلی که براتون در نظر گرفتم. خیلی عالی، بسیار خوب. موضوعی که امروز در واقع می‌خوایم صحبت بکنیم امشب یعنی فرسودگی رابطه هستش که خب نشانه‌هاش رو می‌خوایم یاد بگیریم که ببینیم چه نشانه‌هایی داره و چیکار باید بکنیم. ببینید یه سیگنال برای ما داره و یه جور درد روانیه برای ما و میگه این اتفاقا داره تو رابطه میفته، حواستو جمع کن. اون هوشیاری و توجه رو بیار تو رابطه. متاسفانه اتفاقی که میفته فرسودگی به دلیل اینکه طرف توجه نداره ایجاد میشه و چون توجه نمیشه اصلا علائم رو هم نمیبینه. مورد بعدی چیه؟ کاهش روابط توی مناسبت‌های روزمره. یعنی انگار که این دوتا همدیگر رو نمیبینن. ارتباطشون با هم خیلی کم شده. در حد یه سلام علیکه. حالا یه سری نیازهای اولیه توی رابطه عاطفی. درکی دیگه از هم ندارن. با هم مشارکتی ندارن. این صبح میره سر کار میاد، اونم وقتی میاد انقدر خسته است که تا از در میاد یه چیزی میخوره و میرن میخوابن. اصلا زمانی ندارن که برای هم بذارن و اینا نشونه اینه که رابطه داره آروم آروم دچار فرسودگی میشه. خب و ببین وقتی این اتفاق میفته، وقتی که آدما تو رابطه دیگه همدیگر رو نمیبینن و از هم دوری میکنن، یه اجتنابی اتفاق میفته. اجتنابه باعث میشه تفاهم ما توی رابطه کم بشه. من کامنت ها رو ببندم بچه ها با اجازهتون یه لحظه. کامنت ها رو ببندم که حواسا اینجا باشه و بریم سراغ موضوع اصلی. بسیار خوب. بسیار خوب. بله. ببینید وقتی تفاهم کم میشه، اون مواردی که سرش توافق کردیم با همدیگه اونا هم به دنبال اینکه تفاهم کم میشه، توافق هم توی رابطه کم میشه. وقتی که اون توافق توی رابطه کم میشه، بچه آروم آروم تنش توی رابطه زیاد میشه. تنش که زیاد میشه، درد روانی ایجاد میشه. درد روانی که ایجاد میشه ما دوباره از همدیگه دوری میکنیم، از هم اجتناب میکنیم. یه سیکل معیوب اینجا اتفاق میفته. ما درگیر این میشیم که به مرور و به خاطر تکرار این سیکل فرسودگی روانی آروم آروم توی رابطه ایجاد میشه و جاشو میده به اون هیجانه و اون ذوقه و اون خودشکوفاییه که توی رابطه بود. یه نشونه دیگه فرسودگی رابطه بچه‌ها زمانیه که توی رابطه احساس ناکارآمدی میکنی. یعنی چی؟ یعنی من ناامید میشم. من به این نتیجه میرسم که خب ببین این رابطه دیگه به درد نمیخوره. ما دیگه با هم به هیچ نمیرسیم. کلی با هم هدف چیده بودن، کلی آرزو داشتن، کلی کار میخواستن انجام بدن، ولی به اینجا میرسن که چه اتفاقی میفته؟ به اینجا که همش پوچ بود، هیچ کدوم به درد نمیخورد، بی خود وقت گذاشتیم، اصلا ما دوتا به درد هم نمیخوریم. اینا نشونه های اینه که علائم فرسودگی داره توی رابطه شما آروم آروم خودش رو نشون میده. حالا اصلا چرا بچه‌ها ما دچار فرسودگی میشیم؟ تحقیقاتی که انجام شده روانشناسا به این نتیجه رسیدن که 3 تا عامل خیلی مهم توی رابطه، توی بطن رابطه، نه عوامل بیرونی. و ببین چه چیزایی مثل شرایط مالی که خب الان خیلی وضعیت اقتصادی داره فشار وارد میکنه که خیلی شرایط رو میتونه سخت بکنه. مسائل اجتماعی، مسائل خانوادگی، مسائل شغلی، همه اینها میتونه تاثیرگذار باشه و فرسودگی بیاره برای رابطه عاطفی. ولی همه اینا عوامل بیرونی
رابطه. بعضیاش ممکن از کنترل ما خارج باشه، بعضیاش ممکنه که تحت کنترل ما باشه. ما دنبال این هستیم که توی رابطه چه عواملی باعث میشه که در واقع اون چیزایی که تو دسترس ماه، جایی که میتونیم تغییر ایجاد کنیم. پس این 3 تا عامل درباره این هستش که توی رابطه چه اتفاقاتی بیفته بین این 2 نفر فرسودگی ایجاد میشه، دلزدگی ایجاد میشه، ناامیدی ایجاد میشه. اولین چیز و مهمترین بخشش اینه، وقتی که توی رابطه‌ای یکی از زوجین مسئولیت بیش از حد توان رو به عهده میگیره، حالا یا طرف مقابل این مسئولیت رو گردنش میذاره یا اینکه خودش این مسئولیت رو برمیداره. خیلی وقتا ما با فردی وارد رابطه میشیم که طرف پختگی لازم رو نداره، به بلوغ عاطفی نرسیده، بلد نیست مسئولیت زندگی رو اونجور که باید به عهده بگیره. تمام بار مسئولیت رو دوش طرف مقابله. از اون طرف ممکنه فردی باشه که تمام شبانه روزش اون ممکنه در واقع صرف میشه سر اینکه مسائل مالی رو هندل بکنه و بقیه مسئولیت‌های بچه‌داری، خونه‌داری، مناسبت‌های خانوادگی، روابطی که دارن، همه اینا همدلی کردنش میره با طرف مقابل. یا با فردی وارد رابطه شده که آدم خودشیفته‌ایه، آدم‌های خودشیفته بچه‌ها دنبال سوء استفاده کردن از طرف مقابلن. تمام بار مسئولیت رو میندازه رو دوش اون و خودش میشینه و لذت میبره و کیف میکنه. آدم‌هایی که شخصیت‌های منفعل دارن، اگه با همچین آدم‌هایی تو رابطه باشین، تمام مسئولیت رابطه رو دوش طرف مقابله، چون اصلا اون بلد نیست مسئولیت پذیری یعنی چی. بعضی وقتا خود طرف مقابل مسئولیت بیش از اندازه برمیداره. کیا این کارو میکنن؟ اونایی که حالا یه سری در واقع شخصیت‌های میشه گفت که ترس از رها شدن دارن، کسایی که شخصیت‌های اضطرابی دارن، کسایی که مسئولیت بیش از حد برمیدارن چون اصلا نمیتونن به دیگری اعتماد بکنن. وقتی من بر اساس این ویژگی مسئولیت بیش از حد برمیدارم، طرف مقابلم آدم ناتوان و منفعل میکنم. اونم یاد میگیره که دیگه هیچ کاری نکنه. این مسئولیت بیش از حدی که روی دوش منه باعث فرسودگی من و آروم آروم باعث فرسودگی رابطه میشه. پس مسئولیت پذیری خیلی نکته مهمه که بالانس باشه توی رابطه عاطفی. و نکته بعدی بچه‌ها، یه سری زوج‌ها هستن، این دومین دلیلمونه، که اینها توی رابطه از همدیگه درخواست‌ها و در واقع انتظارات غیر واقعی و خیلی متناقض دارن از طرف مقابلشون. مثلا توی پیش از ازدواج طرف اومده میگه که یه سری ویژگی میگه و میگه طرف من باید این ویژگی‌ها رو داشته باشه و این ویژگی‌ها برای من مهمه. مثلا آدمی باشه که ساده باشه، آروم باشه، ساده لباس بپوشه، کم حرف باشه، یه آدمی که سر به زیر باشه. این آدمم پیدا میکنه، با همین آدمم وارد رابطه میشه. بعد از یه مدت ازش چی میخواد؟ ازش میخواد که مناسبت‌های اجتماعی خیلی خوبی داشته باشه، روابط اجتماعی عالی داشته باشه. از اون طرف خیلی آدمی باشه که توی لباس پوشیدنش تنوع بده. ببین وقتی که شما یه فردی رو انتخاب میکنی که آدم آرومیه، آدم کم حرفیه، آدم ساده پوشیه، این توی خونه هم همینه دیگه. توی خونه نمیتونه یه شخصیت دیگه داشته باشه. اگه ازش بخوای که این شخصیت یه شخصیت دیگه باشه، یعنی داری بهش یه فشار روانی وارد میکنی، باعث فرسودگیش میشی. تو نمیتونی بگی خب من یه شخصیتی رو میخوام که متین باشه، آروم باشه، خیلی اهل گفتگو اینا نباشه، ولی از اون طرف توی خونه خیلی متنوع بیاد رفتار بکنه، خیلی پر جنب و جوش باشه، خیلی ابراز احساسات بکنه. اینا با هم دیگه تناقض دارن. نمیشه که بخوای آدما رو ببری توی این قالب و دچار فرسودگی عاطفیشون بکنی. فشار روانی باعث فرسودگی فرد میشه و بعد هم فرسودگی خود رابطه. پس خیلی مهمه که نقش خودمون رو بدونیم، بپذیریم اینها رو توی صف تعادل قرار بدیم و واضح باشه هم برای خودمون هم طرف مقابل. و سومین نکته که اینم خیلی مهمه، وقتی که توی رابطه بیش از اندازه باید و در واقع الزامات وجود داره، تغییراتی میخواد از طرف که غیر قابل شدنه. توی جلسات مشاوره پیش از ازدواج طرف میاد توی جلسه مطرح میکنه که خب اگر که میخوایم با هم باشیم، من یه دونه شرط دارم. شرطم اینه مثلا 30 کیلو از وزنتو کم بکنی. به یکی میگفتش که موبه کاری و شغلت هم عوض بکنی اوکیه. و جالبه که طرف مقابلم میگه باشه، چون هر دو توی اوج خواستن همن دیگه و قبولم میکنه، میگه باشه. ولی بعد از یه مدتی شما از پس این تغییرات ممکنه برنیایید، یا اگرم بر بیایید خیلی کار سختیه و فشار زیادی وارد میکنه و اینا باعث
بشه که ایجاد بشه. یعنی این 3 تا عامل بسیار مهم که از درون خود رابطه باعث فرسایش خود رابطه میشه. حالا شما عوامل بیرونی مثل عوامل اجتماعی، عوامل خانوادگی، اقتصادی، فرهنگی، اینا رو هم میتونید بهش اضافه بکنید. ببینید چه به روز یک رابطه میتونه بیاره. حالا اگه من همه حواس و توجهم به رابطه نباشه، حالا اصلا رابطه دچار فرسودگی شد چی کار بکنم؟ یا نه من نمیخوام دچار فرسودگی بشه چی کار میتونم بکنم؟ چند تا راهکار ساده و عملی. بچه‌ها که حالا کسایی که دچار فرسودگی شده رابطتون یا نگران این هستین که بشه، باید چند تا مورد رو حواستون باشه. اولیش اینه که بچه‌ها توی رابطتون سعی کنین یاد بگیرین احساساتتون رو بروز بدین. پس نکته اول اینه که احساساتت رو بروز بده. روابطی که احساسات و هیجانات و نیازها گفته میشه رد و بدل میشه دچار فرسودگی نمیشه. برای اینکه بتونین انجام بدین باید بشناسین هم خودتون رو، هم احساساتتون رو، هم تفکراتتون رو باید بشناسین. یاد بگیرین که چه نیازی دارین و چجوری اینا رو بگین، چجوری اینا رو بیان بکنین. پس روی این بخش تمرکز بکنید. ابراز احساسات از راه درستش بچه‌ها. این بروز احساسات و شناخت احساسات رابطه. مورد دوم، واسه همدیگه وقت بذارین. بشینین با هم فیلم ببینین، وقت ندارین یه پیاده‌روی کوتاه برین، خرید خونه رو با هم انجام بدین. هر جوری که فکر می‌کنید امکانش هست واسه بودنتون وقت بذارین. این تایم کوتاهی باشه مهم نیست بچه‌ها، کیفیتش مهمه. و نکته بعدی اینکه حرف بزنین. یکی از معضلات زوجین اینه که حرف نمیزنن، یا خسته است یا حوصله نداره یا اصلا فکر می‌کنه حرفی واسه گفتن نداره. قرار نیست ما در مورد چیزای مهم حرف بزنیم حتما. روزمره چه اتفاقی برات افتاد؟ با روی خوش یه 2 تا چایی بریزین، بشینین با هم حرف بزنین، حتی 5 دقیقه. ببین زوج‌هایی که خیلی خوب میتونن جلو برن، اونایی‌ان که توی شبانه روز 5 تا 10 دقیقه واسه هم دیگه حرف میزنن. داره از در میره بیرون، برنامه‌شو بهش میگه. برمیگرده یه بازخوردی بهش میده. خب، ببین دیده شدن، توجه کردن، بخشش اینه که طرف مقابل منو بشنوه. پس اینم یه نکته مهم برای بازسازی و جلوگیری از فرسودگی. نکته چهارم خیلی مهمه. بچه‌ها هر دوتون دنبال رشد و پیشرفت باشین. خیلی وقتا می‌بینی یکی از زوج‌ها پیشرفت رشد در حد عالی داره، کلی تغییر کرده توی همین زمان طرف مقابلش از جاش تکون نخورده. همونی که بود همونه. مدل لباس پوشیدنش، طرز تفکرش، حرف زدنش، حتی یه جمله، یه کتاب بیشتر از 10 سال پیش نخونده. وقتی همین اتفاق میفته، فاصله شما که با هم زیاد میشه، این خودش یه چالشه. اون فردی که رشد کرده، اون یکی رو متهم به این میکنه که تو تنبلی، و اون کسی که عقب وایساده احساس قربانی شدن داره. اینکه من همه کار کردم، ببین به کجا رسید، الان داره منو نادیده میگیره. پس چیکار کنیم؟ با هم رشد کنید، کنار هم رشد کنید، به هم کمک کنین برای پیشرفت. و اما نکته مهم و نکته آخر، بچه‌ها تنوع خیلی کمکتون میکنه که فرسودگی رو دور بکنین، مخصوصا اگر با کسی که توی رابطه هستین که حالا در واقع آدمی هستش که تنوع توی رفتارهایی که تو رابطه دارین رو دوست داره. قرار ملاقات‌هایی که میرفتین رو عوض بکنین جاهاشو، مثلا همیشه میرفتین کافه دل طبیعت. ببینید میگن که چجوری یک رابطه سرد نمیشه، چطور یک رابطه موفقی داشته باشیم و چیکار کنیم که در واقع آدم تنوع طلبی نباشیم. تنوع رو توی همین رابطه‌ای که داری ایجاد کن. از این رابطه به اون رابطه رفتن کار خاصی رو برای تو در واقع انجام نمیده. توی همین رابطه، همین رابطه‌ای که داری چند ماه ازش گذشته و حس می‌کنی که حالت بده، حال رابطه بده، مثل روزای قبل نیست، بیا برگرد به روزای اول رابطه. ببین چی کارا می‌کردی اون موقع که حالت خوب بود ولی الان نیست. چی کارا الان انجام نمیدی و اون موقع انجام میدادی. اینا رو باید بسنجی. خودت باید از دل رابطت کشفش بکنی که ببینی چه چیزی هستش که حال تو و رابطت رو خوب میکنه. اینا نکاتی هستش که با دونستنش میتونی رابطت رو از فرسودگی رابطه عاطفی نجات بدی. و نکات اولیه‌مون در مورد این بود که نشانه‌های فرسودگی رابطه عاطفی چیه. در ادامه بهتون گفتم که اگر رابطتون دچار فرسودگی عاطفی شده باید چیکار بکنید. و به نظرم حالا با گوش دادن مجدد این لایف، حالا اگر که سیو شده باشه،
میتونید نکاتش رو بنویسید اگر بهتره که حتما مرور بکنید داشته باشین که خدای نکرده دچارش نشین. لایو امشبمون رو کوتاه در نظر گرفتم چون گفتم ممکنه خیلیاتون تازه از مسافرت برگشته باشین، خسته باشین و لایو امشبمون اولین لایو سال جدید بود. امیدوارم که مطالبش براتون مفید واقع شده باشه و امیدوارم که سال جدید هم برای همگی شما سال خوبی باشه و در کنار همدیگه بتونیم یک سال دیگه یه عالمه مطالب جدید، علمی و کاربردی توی زندگیمون رو یاد بگیریم. در واقع هدف من و مجموعه ما این هستش که بتونیم شما رو در زمینه عاطفی آگاه‌تر بکنیم که انشالله در سالی که پیش رو داریم بتونیم روابط بهتری رو تجربه بکنیم و در کنار آدم‌هایی باشیم که لایق بودن در کنار ما هستن. مرسی بابت همراهیتون، خیلی دوستتون دارم. فردا شب هم بچه‌ها مجدد همین تایم لایو داریم. لایوامون هستن تا چند شب براتون لایو دارم. این هم به خاطر اینه که میخوام سال جدید رو با یه تحول توی آگاهیمون در زمینه رابطه شروع بکنیم. پس حتما فردا شب ساعت 8:30 هم توی لایو ما حضور داشته باشین. مرسی بابت همراهیتون، خیلی دوستتون دارم. شبتون بخیر. خدا نگهدار تا فردا شب. سلام به همگی، شبتون بخیر. خیلی خوش اومدید به لایو امشب. امیدوارم از هر کجا که دارین صدای من رو میشنوین، حال دلتون خوب باشه و یه روز خوبی رو سپری کرده باشین. امشب میخوام باهاتون در مورد 4 رفتاری که رابطتون رو سرد میکنه و باعث میشه پارتنرتون ازتون فاصله بگیره صحبت بکنم. و ابتدای لایوم حالا تا زمانی که بقیه دوستان هم به جمعمون اضافه بشن پرسش پاسخ داریم و اگر سوالی دارین میتونین داخل کامنت ها مطرحش بکنید. سلام به همگی، خیلی خوش اومدین. یکم صبر میکنیم تا بقیه دوستامون هم به جمعمون اضافه بشن و بریم سراغ موضوع اصلیمون. بچه ها صدا براتون واضح هستش؟ صدا رو اوکی دارین یا براتون قطع و وصل میشه؟ صدا واضح هست براتون؟ سلام به همگی، خیلی خوش اومدین. الان کامنت‌ها باز شد فکر می‌کنم. اگر سوالی دارین میتونین داخل کامنت‌ها مطرحش بکنین و لطفا به من بگین که صدام براتون اوکی هستش، به صورت واضح دارین صدا رو یا اینکه نه قطع و وصل میشه. خیلی خوش اومدین، شبتون بخیر. حالتون چطوره؟ امیدوارم که حال همگی خوب باشه و یه روز خوبی رو سپری کرده باشین. موضوعی که امشب براتون در نظر گرفتیم در مورد این هستش که چه اتفاقی میفته که رابطه سرد میشه و در واقع اون رفتارهایی که باعث میشه یک نفر اون اشتیاق رو نسبت به داشتن ما و ارتباط با ما از دست بده چیا هستن. سلام به همگی، خیلی خوش اومدید. لطفا بگین صدا اوکی هست بچه‌ها؟ صدا رو به طور واضح دارین یا اینکه براتون قطع و وصل میشه؟ کامنت‌ها باز هستن. لطفا داخل کامنت‌ها بگین صدا اوکی هست براتون یا خیر. و اگر سوالی هم دارین میتونین داخل کامنت‌ها بپرسین. حالا تایم اول لایو رو ما چند شبکه اختصاص میدیم به پرسش و پاسخ. حالا اگر سوالی هست میتونین بپرسین. بسیار خوب، مثل اینکه صدا هم اوکی هست براتون. یکیتون پرسیده چطور شناختی از خانواده طرف اول رابطه داشته باشی؟ ببین نمیتونی اول رابطه یه شناختی از طرف خانواده طرف به دست بیاری. اون زمانیه که دیگه از خود طرف تا حدی حالا مطمئن شدی به خانواده‌ها اعلام می‌کنید و حالا یک رفت آمدی شکل میگیره تا ببینید که اصلا به هم میخورین خانواده‌ها یا نه. اما از طریق یه سری سوالات اینکه مثلا تصمیم نهایی رو توی خانواده شما کی میگیره یا اینکه نه همیشه مادر و پدرت با هم
دیگه مثلا تصمیمی رو میگیرن، چقدر مثلا وابستگی بین اعضای خانوادت هستش. اینجور سوالات میتونه کمک بکنه که یه سری اطلاعات در موردشون به دست بیارین. اما اینکه بگم یه شناخت خیلی خوبی بهت میده ابتدای رابطه، نه اینطوری نیستش. اگر سوالی دارین داخل کامنت ها میتونین بپرسین بچه‌ها. تا حالا فاصله‌ای که ما منتظر هستیم بقیه دوستامون هم به جمعمون اضافه بشن و بریم سراغ موضوع اصلیمون. و بچه‌ها 2 هفته تا پایان امسال مونده. چه خبر؟ چیکارا میکنید؟ بوی عیدو احساس میکنید یا نه؟ درگیر چه مسائلی هستین تو این 2 هفته آخر سال؟ رومینا جان متوجه سوالت نشدم. نوشتی که چطور باید مطرح کنیم که کمک مالی به خانوادش میکنه ناراحت کننده است؟ خب ببین اون الان مجرده، اگه حالا تو رابطه نیستین و ازدواج نکردین و خب ممکنه که بخواد که به خانوادش کمک مالی بکنه تو شرایط حساس. ولی خب اگه ازدواج کردین اون قضیه یکم فرق میکنه. سلام، خیلی خوش اومدین. اگر صدا اوکی هست براتون و دیگه سوالی ندارین بریم سراغ موضوع اصلیمون بچه‌ها، که موضوع خیلی مهمی هستش و حتما باید بهش دقت بکنیم. آهان، اگر ازدواج کردین و مثلا تایمی که شما خودتون توی زندگیتون به اون مقدار پول لازم دارین و ضروریه، نیازتون هست و به صورت مثلا خانواده‌ش هم نیاز نداره به اون پول اما میاد میره بهش قرض میده. اینجا یه سری تکنیک هست برای بیان که من قبلا در موردش توی دوره معجزه گفتگو بود فکر کنم صحبت کردم، ولی یه سری تکنیک هم گفتم برای بیان درخواست. درخواست رو اگه سرچ کنید داخل کانال براتون میاره که چجوری باید این رو بیانش بکنید. سلام، سلامت باشین. ممنونم. بحث خانواده است امشب. یکیتون نوشته بود که دغدغه خیلی مهمیه خانواده راضی نباشن به ازدواج. بعد اون یکی اومده ریپلای کرده که یعنی خانواده کسی راضی نباشه شما از علاقت از اون آدم میگذری. اینجا یه ذره پس نیازه که من توضیح بدم. بچه‌ها ببینید خانواده نقش پررنگی توی ازدواج داره، خصوصا توی ایران. طبق آخرین تحقیقاتی که حالا توی دانشگاه شهید بهشتی انجام دادن دیدن که تاثیر خانواده‌ها تو ایران خیلی روی ازدواج زیاده، خصوصا اگر حالا اون ازدواج سنتی باشه و اون تأثیری که میذارن اگر که راضی نباشن خیلی تاثیر منفی هستش و اگه راضی باشن باز هم یه سری تاثیرهای مثبت و منفی توی زندگی شما دارن. اینجوری نیست که بگیم من فقط دارم با خودش زندگی میکنم، من فقط میخوام با خودش ازدواج کنم. نه، خانواده‌ش هم تا حد خیلی زیادی تاثیر دارن. نه تنها اونها تاثیر دارن توی زندگی تو، بالاخره این فرد که باش وارد رابطه شدی والدینش اونها بودن و والدین ما نقش بسزایی توی نحوه بزرگ شدن ما، نحوه شکلگیری شخصیت ما دارن. پس باید بگیم که خانواده و رضایت اونها بسیار مهم هستش. و اینکه مثلا بیای طرفتو توی یه دوراهی بذاری که بگی که بین من و خانواده‌ات یک نفر رو انتخاب بکن، اشتباه ترین کار ممکنه. چون که هر چقدر هم شما عاشق همدیگه باشین بالاخره یه جایی اون احساس کمبود خانواده رو طرف حس میکنه توی زندگیش. بچه‌ها یکتون یه سوال پرسیده که اگه یه نفر دوست داشته باشی باید بری بهش بگی یا نه؟ خب معلومه که باید بری بهش بگی. البته خب باید ببینی که تو رابطه نباشه و بتونی که اون موقع بگی، نه اینکه وقتی تو رابطه هست بری بهش بگی که یا مطمئن بشی که تو رابطه نیست. بسیار خوب، فکر کنم سوالاتتون هم به پایان رسید.
نوشتیم با مردی که لجبازه چجوری رفتار کنیم. یه لایو در مورد این مسئله گذاشتن، سیوم شده، کافیه سرچ بکنید بچه‌ها. خانواده خودمون راضی نباشن چی کار باید بکنیم اونا رو راضی بکنیم. اتفاقا در مورد این هم صحبت کردم بچه‌ها قبلا داخل کانال. ولی اینو بگم که وقتی خانوادت راضی نیستن، بهتره که خودتون دوتایی برید پیش یه دونه مشاور و باهاش صحبت بکنید. بگید که خانواده من راضی نیستن و ما میخوایم با هم بیایم پیش مشاور، شما تایید بکنید رابطه ما رو. خانواده هم بیان از زبون شما بشنون که ما میتونیم مثلا برای همدیگه کیس خوبی باشیم. این یکی از راه حلاشه. راه حلای دیگه هم حالا توی پستا گفتم بهتون. خب اوکی بچه ها، شروع کنیم. اگر سوالی نیست بریم سراغ موضوع اصلیمون. اگر سوالی دارین مطرح کنین، اگر سوالی نیست دیگه بریم. بسیار خوب، نبود سوالی، صدا اوکیه، بریم سراغ موضوع اصلی. توی کامنت ها لطفا به من بگین. آره هنوز شروع نکردم چون سوال میاد دیگه، به خاطر همون گفتم اول لایو پرسش پاسخه. خب مهلا جان بپرس. نوشته سوال دارم، من الان اومدم چون که بچه ها سوال دارن یکم طول میکشه تا بریم سراغ موضوع اصلیمون. و خب چون این سوالات میمونه بعد پیوی من میفرستین خیلی زیاد میشه، ترجیح دادم که حالا اول لایو با هم دیگه صحبت بکنیم و مسئله رو حلش بکنیم که حالا ابهامی باقی نمونه براتون. بچه ها مثل که صدا براتون قطع و وصل میشه، درسته یا اینکه نه قطع و وصل میشه؟ اوکیه؟ بسیار خوب. پس با اجازهتون من کامنت ها رو ببندم. قطع و وصل بچه ها بگین لطفاً. اوکیه؟ بسیار خوب. پس بریم سراغ موضوع اصلی. من کامنت ها رو ببندم. خیلی هم عالی. سلام مجدد به همه شما عزیزای دلم. خیلی خوش اومدید به لایو امشب. امشب میخوام باهاتون در مورد یه مسئله مهم صحبت بکنم. مسئله‌ای که خیلیاتون درگیرش هستین، خیلیاتون در موردش ازم سوال میپرسین. رفتارهایی که باعث میشه یک رابطه سرد بشه و اشتیاق یک نفر نسبت به شما کم بشه و دیگه دنبال شما نیاد. و میخوام در مورد این اشتباهاتی صحبت کنم که ما انجام میدیم و باعث میشه یک نفر دیگه دنبال ما نیاد، یک نفر دیگه پیگیر ما نباشه. اگرم با ما تو رابطه بوده باعث میشه از ما فاصله بگیره. چه اتفاقی ممکنه رخ بده و یا چه اشتباهی ممکنه به طور اختصاصی از طرف ما رخ بده که باعث بشه یک نفر فاصله بگیره از ما؟ توی این لایو کامل بهتون توضیح میدم، پس با من همراه باشید. مورد اول، اشتباه اولی که ممکنه ما انجام بدیم و باعث بشه یک نفر دیگه دنبال ما نیاد، زمانیه که من حالا به خاطر آموزش‌های غلطی که دیدم یا به خاطر باور اشتباهی که دارم، در واقع فکر میکنم زمانی که یک نفر به من توجه میکنه، در واقع من میتونم اونو با بی‌توجهی، با سرد بودن جذب خودم بکنم. فکر میکنم اگر این کار انجام بدم احساس میکنه من چه آدم خفنی هستم. این اشتباهیه که ببینید تو این دور زمان دیگه جواب نمیده. شاید مثلا چند سال قبل حالا حق انتخاب برای آدم‌ها کمتر بود، شرایط آشنا شدن برای آدم‌ها وجود نداشت یا خیلی کم بود. شاید میتونیم بگیم شاید اون موقع‌ها جواب میداد. واسه همینه که یه سری آموزش‌های غلط و افراد بزرگتر به آدم میگن. یارو بی‌توجهی کن میاد سمتت، بهش توجه نکن خودش عاشقت میشه و از این جور حرفا. چرا؟ چون اون زمان این شرایط نبود که من الان 1001 آپشن داشته باشم. الان یه کافه بریم کلی انسان هست که میتونیم باهاش آشنا بشیم. توی فضای مجازی، توی محیط کار خیلی شرایط فرق کرده. پس دیگه توی این شرایط من بخوام برای یک نفر کلاس بذارم، بخوام بهش بی‌توجهی کنم، اونم زمانی که طرف داره به من توجه میکنه، محبت میکنه و داره نشون میده که از من خوشش میاد، ممکنه اینجوری باشه که تازه هم با هم آشنا شده باشیم. خب من اگه بخوام سرد برخورد کنم، جواب پیامو دیر بدم، همش منتظر باشم اون به من پیام بده یا زنگ بزنه یا درخواست بیرون رفتن به من بده، خب مسلما بعد از مدتی طرف سرد میشه. مثلا به من پیام داده، من خودم دارم اون بالا نوتیفش رو میبینم
میگم نه حال جوابشو نده، برو یه 2 ساعت دیگه بیا، اینجوری انگار که خیلی بهتره. نه بچه‌ها، واقعا احساس میکنه طرف که اونقدر بهش تمایل ندارم و اگر خدایی نکرده این سیگنال رو بگیره که من قصد دارم این کارو از قصد دارم این کارو میکنم، مطمئنا رابطه‌شو با من سرد و کمرنگ میکنه و از من فاصله میگیره، چون فکر میکنه که من هنوز به اون بلوغ فکری نرسیدم، چون هنوز فکر میکنه که من نمیتونم توی رابطه‌ای باشم که متوجه باشم همه چیز دو طرف است. اگر من بی‌توجهی کنم طرفم برای خودش ارزش قائله و میدونه خب من نباشم هزار و یک آپشن دیگه است. پس اولین اشتباهی که ممکنه ما انجام بدیم خواسته یا ناخواسته اینه که من با سرد بودن فکر کنم جذاب‌ترم و همین دقیقاً اولین اشتباهی هستش که ممکنه یک نفر از ما فاصله بگیره. مورد دو، اشتباهی که ممکنه یه سری افراد انجام بدن و باعث میشه که خب یه شخصی که حالا دنبالشون بوده یا دیگه سمتشون نرید و یه فاصله بگیره، اینه که این آدما فکر میکنن هرچی خاکی‌تر باشن، هرچی خودشونو پایین‌تر بیارن، اینطوری جذاب‌ترن. فکر میکنن اگر خودشونو ساده نشون بدن، مثلا طرف مقابل خیلی خوشش میاد یا اینطوری بیشتر عاشق میشه، بیشتر از شما خوشش میاد. در صورتی که ببینید زمانی که یک نفر میاد با شما ارتباط میگیره، مسلماً از شما یه بوتی تو ذهنش داشته، مثلا تو ذهن اون شخص شما یه آدم جذابی بودی و حالا که میاد با شما ارتباط میگیره، شما چیکار میکنی؟ خودتو دست کم میگیری، پایین میاری. به عنوان مثال بذارید بگم، شروع میکنه از شما تعریف کردن چه آدم موفقی هستی، چقدر لباسای خوبی میپوشی، چه هیکل خوبی داری. حالا تو میای میگی نه بابا من کجام خوبه، جدی میگی من اصلا آدم موفقی نیستم و فکر میکنه این آدم هرچی خودشو پایین‌تر بیاره، هرچی بزنه تو سر خودش، الان خیلی داره جذابیت خودش رو نشون میده و یه کاری میکنه طرف بیشتر بیاد سمتش، در صورتی که دقیقاً در این نتیجه عکس تو ذهن طرف به وجود میاره این مسئله. دلیلش هم اینه، من قبلا هم گفتم هیچ کدوم از ماها دوست نداریم که با یک آدمی تو ارتباط باشیم که از ما پایین‌تر باشه. پس زمانی که من میام به یک نفر میگم من خیلی پایینم، من اصلا خوب نیستم، من موفق نیستم، طرف کم کم باور میکنه و تو ذهنش میگه خب مگه دیوونم با این ارتباطمو ادامه بدم، میرم با یه آدم هم سطح خودم. پس این اون آدمی که من فکر میکردم نبوده. پس اشتباه دومتون هم همینه. هیچ وقت مخصوصا اون ابتدای آشنایی فکر نکنید، من نمیگم مغرور باشید، من نمیگم که مدام شروع کنید از خودتون تعریف کردن، اما اینطوری هم نباشه که بخواید خودتون رو دست کم بگیرید. به هر حال شما آدم مهمی بودی، با ارزشی بودی که یک نفر حاضر شده باهات ارتباط بگیره. فرقی نداره آقا هستی یا خانم، به هیچ عنوان این کار انجام ندید. ولی اینجوری هم نباشه منظورم بی احترامی کردن نیست، احترام خودتون رو حفظ کنید اما خودتون رو دست کم نگیرین و پایین نیارید. شماره 3، اشتباه سوم، یه جایی شاید باز هم مرتبط بشه به شماره 2 اما یه سری تفاوت داره و من دوست دارم در موردش صحبت بکنم و زیاد هم دیدم و اینو خیلی دیدم، مخصوصا توی خانم‌ها خیلی دیدم. اینه که زمانی که یک نفر با شما میاد ارتباط میگیره، قبل از اینکه این ارتباط شروع بشه، این شخص خیلی تو ذهن شما آدم بزرگی بوده، برات جذاب بوده، آدم مهمی بوده، برات حالا طرف میاد با شما ارتباط میگیره و خب شما یهو تعجب میکنی، میگه اصلا تو ذهنش شاید اینجوری بوده، من فکر نمی‌کردم این بیاد با من ارتباط بگیره. خیلی وقتا من دیدم آدم‌ها این فکرا رو تو ذهنشون دارن. حالا اتفاقی که میفته چیه؟ این که شما میای اینو علنی می‌کنی پیش یک نفر هر چقدر خوب، هر چقدر جذاب، هر چقدر موفق هست، خواسته اومده با شما ارتباط بگیره. به هر حال شما رو یک آدمی دیده که میتونه باهاش ارتباط خوبی بسازه. پس اشتباه شما چیه؟ اینه که بیاید اینو علنا چه با کلامت چه با رفتارت نشون بدی و یه جورایی بگی که با من اصلا تعجب کردم تو حاضر شدی با من بیای سر قرار، من دارم تعجب میکنم که تو حاضر شدی با من حرف بزنی. نه اینکه اینو بیان کنی ها، ولی رفتارت، زبان بدنت و حرف‌هایی که میزنی غیر مستقیم داری به طرف میفهمونی که بابا تو خیلی خوبی، تو چجوری حاضر شدی اصلا با من بیای سر قرار، تو چجوری حاضر شدی با من ارتباط بگیری. و همین کم کم باز همون بوتی که اون شخص از شما ساخته خراب میشه، چون اون شخص اصلا فکر نمی‌کرده که شما همچین آدمی باشی، اصلا فکر نمی‌کرده انقدر تو ذهن شما آدم بزرگی باشه. حالا متوجه میشه که خب بابا باز هم همون چیزی که تو مورد 2 گفتم، خب پس من بذار با یه هم سطح خودم برم. خب و شروع میکنه فاصله گرفتن و این دقیقا خیلی اتفاق بدیه. خیلی وقتا هم این اتفاق از روی ترس شما رخ میده که ترس از دست دادن طرفو داری و یه طوری رفتار میکنی که دیگه کم کم به این باور میرسه طرف که خب بابا من ازش خیلی سرترم، ولش کن بذار برم.
پس این هم میشه اشتباه سوم. و حالا اشتباه چهارم، ببین خیلی‌ها متاسفانه رابطه رو به چشم درستی نمی‌بینن. به چشم شغل نگاه میکنن. من قبلا هم در موردش صحبت کردم. یعنی چی؟ یعنی چی به چشم شغل میبینن؟ یه سریا بیکارن. حالا منظورم بیکار این نیست که شغل نداشته باشن. کلا تو ذهنشون آدم بیکاری هستن. بیکارا چیکار میکنن؟ بیکار دنبال شغل میگرده و خیلیا رابطه رو به این چشم میبینن طرف از صبح تا شب تو خونه هست و تا زمانی که یه نفر باش ارتباط میگیره خب دیگه سرگرم شده دیگه، از صبح موبایل رو چک میکنه، زنگ زده نزده، پیام داده نداده و خب قرار بذاریم ببینمش، دوست دارم سریعتر ببینمش. یعنی کل زندگی اون شخص دیگه میشه این ارتباط، شغلش میشه. و خب آدمی که یک ارتباط براش بشه شغل، یک ارتباط فقط براش بشه همه چیز، مسلما ممکنه رفتارهایی انجام بده و حرفایی بزنه که خواسته یا ناخواسته این رابطه رو خراب کنه، چون به چشم شغل داره میبینه، نگران شغلش رو از دست بده. شما حساب کنید یه کارمند چقدر نگران شغلش رو از دست بده. اینم همینه. به خاطر همین رفتارهای خواسته یا ناخواسته انجام میده که رابطه رو خراب میکنه. مثلا طرف جوابشو نمیده، بهش زنگ میزنه جوابشو نمیده، حالا سر کار، باشگاه، هر چیزی، و این قاطی میکنیم که تو کجایی، نمیدونم چرا به من توجه نمیکنی، فلان میکنی، تو معلوم نیست کجایی. و توقع داره طرف هر روز ببینتش و چون نمیبینه طرف، یعنی بهش بر میخوره دیگه، چون بیکاره دیگه، شغلشه این ارتباط، فکر میکنه خب هر روز باید ببینتش، هر روز باید بهش زنگ بزنه، هر لحظه باید پیام بدن. و وقتی یک نفر این کار رو نمیکنه، طرف ناراحت میشه و رفتارهای عصبی از خودش نشون میده. چرا؟ چون رابطه براش شغل و نگرانه که شغلش رو از دست بده. چون که حالا اگه شغلم نخوام بگم بچه‌ها، مثل زندگی اون میمونه، مثل چیزی میمونه که زندگی اون رو نابود میکنه. خب و اگر که اون رو از دست بده، تمامیت اون زیر سوال رفته. این به چی برمیگرده؟ من دیشب فکر میکنم در مورد این مسئله صحبت کردم. گفتم بچه ها شما قبل از اینکه وارد رابطه بشین، باید یه خود در واقع قدرتمند بسازین، یه شخصیت بالا بسازین، یکم رو اون دانستاتون کار بکنین، روی خودتون کار بکنین که بتونین وارد یه رابطه ای که لول خوبی داره بشین. اگر این کار نکنین، ممکنه که به خاطر ترس از تنهایی، ترس از دست دادن، وارد هر رابطه‌ای بشین. هر رابطه‌ای که ممکنه بهتون آسیب‌های خیلی زیادی بزنه. پس اینا رو باید مد نظرتون باشه که اگر من میخوام یه رابطه خوبی بسازم، در قدم اول باید به این نکات توجه بکنم. همین جوریه دیگه. چجوریه که این همه آدم دارن تو روابط ناسالم و اشتباه میمونن، ولی تعداد کمی از آدم‌ها میتونن رابطه موفق و خوبی رو تجربه بکنن؟ اونایی که رابطه موفق و خوبی رو تجربه میکنن کسایی هستن که فهمیدن باید روی خودشون کار بکنن تا بتونن وارد یک رابطه خوبی بشن. اگر من همین نکات ساده، چیزایی که ساده به نظر میان رو جدی نگیرم، وارد رابطه با آدم‌های اشتباهی میشم. آدم‌های اشتباهی که به من صدمه و آسیب‌های زیادی میزنن و ممکنه که تا سالیان سال این آسیب و این صدمه برای من باقی بمونه و نتونم از پس اون بر بیام. ممکنه که کلی اختلال برای من باقی بذاره، ممکنه که کلی حال بد برای من باقی بذاره. و الان انقدر بچه آمار طلاق بالا رفته که واقعا فاجعه شده. طبق آخرین آماری که اعلام کردم، من داخل کانال هم فکر میکنم بهتون گفتم، از هر 12 تا ازدواج داره 6 تاش به طلاق میرسه. این واقعا خیلی ناراحت کننده است، خیلی ناراحت کننده است. فاجعه است این قضیه که بیای از هر 12 تا ازدواج، یعنی نصفش داره به طلاق میرسه. چرا داره این مثلا چه اتفاقی میفته؟ خیلی الان گارد میگیرن، میگن که آره مثلا از طریق مشکلات مالی. باشه، 3 تاشون به خاطر مشکلات مالی بود، بقیه‌شون چی؟ من نمیگم که مشکلات مالی تو جامعه ما اثرگذار نیست، اثرگذار هست، اما یه سری موارد دیگه باعث شده که این همه آمار طلاق بالا بره. همش از روی ناآگاهی میاد، همش از روی این میاد که ما آدم‌ها اونجایی که باید به جای چند تا فرمول مسخره که هیچ جا به دردمون نخورد، بهمون چند تا فرمول، چند تا تکنیک برای حل مسئله یاد میدادن که آقا وقتی رفتی تو رابطه، وقتی ازدواج کردی، وقتی بحثت شد، اختلاف نظر بالا اومد، این کار رو انجام بده، این رفتار رو داشته باش.
نگفتن. الان میرم تو رابطه، تصورم هم از رابطه و ازدواج اینه که آره دیگه، یه شاهزاده سوار بر اسب سفیدی میخواد بیاد تمام بدبختی زندگی منو به شروع ببره، منو وارد یک بهشتی بکنه. تصورم از ازدواج اینه، تصورم از رابطه اینه. میرم تو رابطه، آقا یه اختلافی پیش میاد، میگم نه، تو اگه منو دوست داشته باشی، اگه رابطه‌مون خوب باشه، نباید توش بحث و دعوا باشه. خب، و بحث و دعوا زیاد میشه، میگم خب پس بریم طلاق بگیریم. تمام از کجا میاد؟ منشأ از ناآگاهی، از باورهای اشتباهه، از بلد نبودن هامونه. و اگه ما میخوایم به عنوان یک فرد آگاه وارد رابطه بشیم، آگاهانه تصمیم بگیریم، آگاهانه انتخاب بکنیم و در نهایت بتونیم یک رابطه خوب بسازیم، که بتونیم در نهایت بگیم که آره من یک رابطه موفق رو ساختم و الان توی رابطم آرامش در جریانه، باید این مهارت‌ها رو یاد بگیریم. وگرنه سرنوشت ما هم دقیقا مثل همون 6 نفری که به طلاق رسید دچار خواهد شد. می‌دونین که چرا این اتفاق میفته؟ چون خیلی‌ها رابطه رو جدی نگرفتن، خیلی‌ها ازدواج رو جدی نگرفتن و فکر می‌کنن همین که ما همدیگر رو دوست داشته باشیم کافیه. نه، کافی نیست. هیچ جا این در واقع به نظر من درست نیست که بگیم عشق برای دوام یک رابطه کافیه. نه بچه‌ها، علاوه بر عشق چیزای دیگه‌ای هستن که ما لازم داریم برای اینکه بگیم که اگه میخوای یک رابطه موفقی بسازی، اینا باید کنارش باشن. عشق به تنهایی نمیتونه تضمین کننده پایداری و حال خوب توی رابطه تو باشه. تو علاوه بر عشق باید یه سری نکات دیگه رو یاد بگیری. باید یاد بگیری که وقتی چالش‌ها بالا اومد، وقتی حال بد اومد تو رابطت بالا، چیکار بکنی، چطور حال خوب رو به جریان بندازی، چطور از پس اختلافاتون بر بیای، اون باورهای اشتباهات رو چجوری اصلاح بکنی، چه رفتارهایی رو بیشتر تو رابطت انجام بدی به نفع رابطته. اینا رو باید بدونی. اگه ندونی، همینجوری هر روز آمار طلاق میره بالاتر و ممکنه تو هم جزو اونها باشی. ولی اگه میخوای یه رابطه خوبی بسازی، من اینو صادقانه بهت دارم میگم، اگه میخوای رابطه خوبی بسازی، اگه میخوای درگیر روابط اشتباه نشی، اگه الان چند سال، مثلا چند باره که وارد رابطه‌های اشتباه شدی، چند سال از عمرت رو هدر دادی برای رابطه‌های اشتباه، حداقل سعی کن یکم به این آگاهی در زمینه رابطه اضافه بکنی. حداقل تو سال جدید بتونی تو هم جز اون کسایی باشی که تونستن و یک رابطه خوبی رو واردش شدن، یک رابطه خوبی رو ساختن. دیگه بچه‌ها تا پایان امسال 2 هفته باقی مونده دقیقاً. و خیلی‌ها تا به الان که حالا مثلا یکی 20 سالشه، یکی 18 سالشه، یکی 30 سالشه، یکی 40 سالشه، تا به الان خیلی سعی کرده که رابطه خوبی داشته باشه، اما متاسفانه یا گیر آدم اشتباهی اومده، یا اینکه اتفاقای بدی افتاده، یا یه سری باورهای اشتباهی داشته و نتونسته انتخاب درستی بکنه، نتونسته رابطه خوبی بسازه و چندین سال از عمرش رو برای آدم اشتباهی هدر داده. اما میخواد که تو سال جدید یک تحول اساسی توی روابطش داشته باشه. میخواد که توی سال جدید دیگه وارد رابطه‌های اشتباه نشه. میخواد که توی سال جدید درگیر آدم‌های اشتباه نشه. آدم‌هایی که جز ضربه زدن، جز آسیب زدن بهش، کار دیگه‌ای رو بلد نیستن. اگه که میخوای این اتفاق برات بیفته، منم یه خبر خوب برات دارم. اگه که میخوای یک رابطه خوبی رو بسازی و توی سال جدید تو اونی باشی که یک رابطه خوب رو میسازه و دیگه درگیر رابطه‌های اشتباه و سمی نیستش، باید مهارت‌ها و سواد رابطه رو یاد بگیری و تو با افزایش سواد رابطه هستش که میتونی یک رابطه موفق رو بسازی. و به همین خاطر من، چون که دیدم دیگه داریم به پایان امسال نزدیک میشیم و داریم وارد سال جدید میشیم و خیلیا به نظرم لازم دارن این تحول رو توی زندگیشون، که بیان سواد رابطه خودشون رو بالا ببرن و از این طریق یک رابطه خوبی رو بسازن. میخوام که 18 این ماه، یعنی شنبه، یه تخفیف ویژه براتون بذارم روی دوره الفبای رابطه که بتونین این دوره رو تهیه‌اش بکنین و از طریق مطالبی که تو این دوره بهتون گفتم سواد رابطه خودتون رو افزایش بدین. همونطور که میدونین من توی دوره الفبای رابطه به صورت 0 تا 100 سواد رابطه رو به شما آموزش دادم. بهتون گفتم که چطوری درست انتخاب بکنین، چطوری مراحل ساختن یک رابطه پایدار و موفق چی هستش، اگر که اختلافی هست، بحثی هست، چطور
چطور باید رابطه رو مدیریت بکنین، اگر رابطتون سرد میشه، یکنواخت میشه، چیکار بکنین که گرما و صمیمیت توی رابطتون در جریان باشه و هر آن چیزی که شما برای ساختن یک رابطه پایدار و موفق باید بلد باشین، توی دوره الفبای رابطه به شما آموزش دادم. و خواستم که شنبه یه تخفیف ویژه براتون رو این دوره بذارم که سال جدید رو با یه سری تحول ویژه شروعش بکنیم و توی سال جدید ما اون کسی باشیم که قراره یک رابطه موفق رو بسازه، نه مثل سالهای گذشته وقت عمر خودمون رو توی رابطه‌های اشتباه و رابطه‌های سمی هدر بدیم. نه، ما جزو اون دسته از آدم‌هایی خواهیم بود که در سال جدید سازنده یک رابطه موفق هستیم. پس اگر تو هم می‌خوای که این تحول توی زندگیت به وجود بیاد و بتونی یک رابطه موفق بسازی، شنبه رأس ساعت 13 حتما آنلاین باش که قرار اتفاقای خیلی خوبی بیفته. ممنون که تا انتهای این لایو همراهمون بودین بچه‌ها. در واقع این تخفیف ویژه‌ای هم که براتون در نظر گرفتم، عیدی من به شما هستش برای سال جدید که بتونین استفاده بکنین و حال خوب رو در رابطتون به جریان بندازین. لایو امشبمون هم به پایان رسید. فردا شب هم مجدد ساعت 10 شب لایو خواهیم داشت. مرسی بابت حضور پررنگتون. خیلی دوستتون دارم. شبتون بخیر. خدا نگهدار تا فردا شب ساعت 10. سلام به همگی. شبتون بخیر. حالتون چطوره؟ خوب هستین؟ امیدوارم که حال همگی خوب باشه و یه روز خوبی رو تا به الان سپری کرده باشین. امشب میخوایم در مورد یه موضوع جدید و متنوع‌تری صحبت بکنیم. میخوایم ببینیم، ما همیشه میگیم خب چجوری رابطه رو حفظ بکنیم، چیکار بکنیم که رابطه خوب پیش بره. میخوام بهت امشب بگم که اگر خدایی نکرده رابطت به جدایی رسیده و الان تو دوران سوگ هستی، چی کار باید بکنی قبل از ورود به رابطه جدید که این رابطه جدیدی که میخوای تجربه بکنی بتونه رابطه بهتری باشه نسبت به رابطه قبلی که تجربه کردی. پس حتما امشب همراه ما باشین تا بتونیم به اون دانشمون در زمینه رابطه اضافه بکنیم. البته که ابتدای لایو رو ما همیشه اختصاص میدیم به چی؟ پرسش پاسخ. پس اگر سوالی دارین میتونین داخل کامنت ها بپرسین و تا جایی که حالا سوال ها بیان و حالا وقتمون هم برسه و سعی میکنم جواب بدم. پس اگر که سوالی دارین میتونین داخل کامنت ها الان بپرسین. کامنت ها باز هستن و که حالا ابتدا پرسش پاسخمون انجام بشه، بعد بریم سراغ موضوع اصلی که براتون در نظر گرفتم. سلام به همگی. خیلی خوش اومدین. سلام. شب شما بخیر باشه. خوبین بچه‌ها؟ حالتون چطوره؟ اوضاع چطوره؟ همگی خوبین؟ سلام به همگی. خیلی خوش اومدین. یکم صبر میکنیم تا بقیه دوستامون به جمعمون اضافه بشن و لایو رو شروع بکنیم. تو این فاصله‌ای که منتظر بقیه هستین میتونین سوالاتتون رو بپرسین. اگر سوالی در زمینه رابطه دارین میتونین داخل کامنت ها بپرسین. کامنت ها باز هستن. متشکرم. خدا رو شکر منم خوبم. سلام. خیلی خوش اومدین. شبتون بخیر. اگر سوالی هست داخل کامنت ها میتونین بنویسین بچه‌ها. تو این فاصله‌ای که حالا منتظر هستیم که بقیه دوستامون هم به جمعمون اضافه بشن. سلام هلما جان. سلام به همگی. خیلی خوش اومدین. موضوع امشب در مورد نکاتی هستش که ما قبل از ورود به رابطه جدید باید این نکات رو بدونیم و به ما کمک میکنه در انتخاب بهتر و اینکه میخوایم وارد رابطه جدیدتری بشیم، اون موقع بتونیم حداقل رابطه نسبتا خوب رو تجربه بکنیم نسبت به رابطه‌ای که در گذشته داشتیم. صدا براتون واضح هست بچه‌ها یا اینکه قطع و وصل میشه؟ صدا رو به طور واضح دارین یا خیر؟ صدا اوکی هست براتون؟